2 و 3. میدونستید یه عده تونستن با یک روش خیلی ساده 56 میلیون تکه زباله رو از سراسر جهان جمع کنند؟ چطور؟ هر بار با برداشتن 1، 2 و 3 تکه زباله. داستان از استرالیا شروع شد و کارزاری به نام Take 3 for the Sea یا به خاطر دریا 3 تا بردار. قرار شد هر کی هر بار که از ساحل، پارک یا از کوچه و خیابون و محل گذر میکنه 3 تکه زباله از روی زمین برداره و بندازه توی سطل. حرکتی که تبدیل شده به موجی که هزاران نفر از دانش آموز و دانشجو گرفته تا کارگر و کارمند و بازنشسته و خلاصه هر جور رهگذری توش شرکت میکنن. اینکه آدما چند ساعت رو اختصاص بدن به جمع‌آوری زباله خیلی خوبه، اما اینجا هدف اینه که محیط زیست رو در مسیر روزانمون در حد 3 تکه زباله پاکسازی کنیم. یک کار ساده که وقتی تبدیل به عادت میشه برای زمین و موجودات زنده نتایج درخشانی داره. حالا اون 56 میلیون تکه زباله دیگه نمیتونن زندگی یک روباه، پرنده یا لاک‌پشت رو تهدید کنن. گاهی یک قدم کوچیک میتونه یک تغییر بزرگ ایجاد کنه. با لایک و ارسال این ویدیو به دیگران این روش رو به بقیه آموزش بدید.